کودکی من خلاصه میشد در نگاه مهربان مادرم، دستای گرمش که روی موهام میکشید و نگاهی که برام امن‌ترین نقطه دنیا بود. شبایی که کنارم می‌نشست و قصه میگفت، صبحایی که با نوازش دستهاش بیدار می‌شدم. اما اون نگاه همیشه از پشت شیشه‌های یک عینک ته استکانی به من دیده می‌شد. عینکی که هرگز از چهرهش جدا نمی‌شد، گویی سدی میان اون و دنیا بود. من دختری وابسته به مادرم بودم، همیشه در کنارش تا اون شبی که همه چیز رو برای همیشه تغییر داد. اون شب وقتی خونه در سکوت فرو رفته بود، صدایی از اتاق مادرم شنیدم. خشخش، زمزمه و بعد ناله آرام. اول فکر کردم خواب میبینم، اما وقتی بیشتر دقت کردم صدا واقعی بود. قلبم تند زد. آرام از رخت خواب بیرون اومدم و پاورچین به سمت در اتاقش رفتم. همیشه در رو نیمه باز میگذاشت، اما اون شب کاملا بسته بود. مجبور شدم دستگیره رو آرام بچرخونم و سرک بکشم. تصویری که دیدم هنوز هم بعد از این همه سال در ذهنم حک شده. مادر رو به روی آینه نشسته بود. هنوز عینک ته استکانی روی صورتش بود، اما دستاش به سمت قاب اون رفته بود. انگشتاش آروم شیشه های عینک رو گرفتند و بالا بردن. برای اولین بار چشمانش رو بدون اون عینک دیدم. بهتره بگم چیزی که پشت عینک پنهان شده بود. اون انگشتاشو دور چشمش پیچیده بود. با دقت آرام چیزی رو از کاسه چشمش بیرون میکشید. چیزی گرد و براق که در نور چراغ اتاقش درخشید. نفس تو سینم حبس شد. خواستم جیغ بزنم، اما صدا تو گلوم خشک شد. مادر انگار درد نداشت. انگار اصلا متوجه نمیشد که داره چه کار وحشتناکی میکنه. دیگه نتونستم تماشا کنم. در رو به آرامی بستم و دویدم به اتاقم برگشتم. در رو قفل کردم و پتو رو سرم کشیدم. بدنم از شدت ترس میلرزید. سعی کردم خودم رو قانع کنم که خواب دیدم، اما همه چیز واقعی بود، خیلی واقعی. صبح روز بعد وقتی از خواب پریدم، ذهنم هنوز سرگیر بود. جرأت نداشتم از اتاق بیرون برم، اما بالاخره مادر رو دیدم. نفسم بند اومد. اون مثل همیشه با همون لبخند، همون رفتار آرام و همون عینک ته استکانی که روی چهرش مقابلم ایستاده بود. چشمایی که شب قبل در اون صحنه وحشتناک دیده بودم حالا کاملا سالم به نظر می‌رسیدند و هیچ نشانه‌ای از اون اتفاق شب قبل وجود نداشت. همه‌شو خیال کرده بودم. آیا ممکن بود ذهنم با من بازی کرده باشه؟ آیا ممکن بود توضیحی منطقی برای اون چیزی که دیده بودم وجود داشته باشه؟ به مرور زمان ترس جای خودش رو به کنجکاوی داد. شروع به تحقیق کردم. اول تو اینترنت، بعد تو کتاب‌های قدیمی. باید میفهمیدم چه چیزی رو دیدم. یک شب در یکی از کتاب‌های ممنوعی که از یک کتابخونه قدیمی پیدا کرده بودم، به چیزی برخوردم که خون رو تو رگ‌هام منجمد کرد. در برخی فرقه‌های باستانی پیروان برای جلب رضایت شیطان اعضای بدن خود رو به اون هدیه میدادن. برخی از این فرقه‌ها معتقدند که هرچه قربانی تقدیم شده ارزشمندتر بشه، شیطان در ازای اون قدرت بیشتری به فرد میده. گاهی این قربانی چشمان فرده. دستم لرزید. کتاب از میان انگشتانم افتاد. آیا ممکن بود؟ آیا مادرم؟ با قبولی در دانشگاه از خونه فاصله گرفتم. نه اینکه فرار کنم، نه اینکه تصمیم بگیرم دیگه اونو نبینم. فقط مثل همه همسن و سالهام وارد مرحله جدیدی از زندگی شدم. با این حال کمتر تماس می‌گرفتم، کمتر به خونه سر می‌زدم. شاید بخشی از وجودم هنوز از اون می‌ترسید. شاید نمی‌خواستم دوباره اون نگاه پشت عینک رو ببینم. اما زندگی ادامه داشت. درس، دوستان جدید، تجربه‌های تازه و در تمام این مدت مادرم هنوز پیام می‌فرستاد. هنوز حالمو میپرسید، هنوز تولدم رو تبریک میگفت و من جواب میدادم، اما انگار همیشه چیزی بین ما باقی مانده بود. در دانشگاه با پسری به نام الکس آشنا شدم. اون تنها یک چشم داشت و هیچگاه اون رو پنهان نمیکرد. الکس همیشه مرموز به نظر میرسید. موهای تیره‌اش همیشه کمی آشفته بود و نگاه عمیقش انگار همیشه در حال بررسی من بود. یه بار به من گفت این چشم قیمتی بود که برای چیزی بزرگتر پرداختم. این کار از رازهای خبر داشت که من حتی نمیتونستم تصور کنم. اون گفت که فرقه به اون قدرت‌هایی داده، قدرت‌هایی که دیگران نمیتونن درک کنن. اما در نگاهش چیزی بود که نمیتونستم تشخیص بدم. ترس، پشیمونی یا شاید فقط تاریکی. هر روز بیشتر به اون نزدیک میشدم، زیرا کنجکاوی درباره رازهاش افزایش پیدا کرد. یه شب وقتی با هم صحبت میکردیم متوجه شدم که الکس بیشتر از اون چیزی که به نظر میرسه میدونه.
رفتار و حرفاش منو به یاد تحقیقاتی انداخت که درباره فرقه‌های شیطانی و قربانی‌هایی که برای دریافت قدرت‌های ماورایی به شیطان میسپردند خونده بودم. در دل شب الکس حرفی زد که همه چیز رو تغییر داد. تو چیزی رو میخوای که نمیفهمی. فرقه‌ای که من عضو بودم برای رسیدن به قدرت‌های ماورایی باید چیزهایی رو فدای شیطان میکردی. چشم‌ها بخشی از جان انسان‌ها بودن که به اونها هدیه داده میشد. شاید تو نمیدونی که چه چیزی در انتظارته. این حرف مثل صاعقه‌ای به قلبم زد و دنیامو لرزوند. احساس سردرگمی و شگفتی کردم. پرسش‌های بی‌پاسخی در ذهنم جوانه زدن. الکس گفت اگه میخوای حقیقت رو بدونی باید خودت ببینی. تنها با رفتن به اونجا میتونی درک کنی. امشب یه مراسم داریم. دختری میخواد دستهای خودش رو قطع کنه و به شیطان هدیه کنه. باید بیای. این دعوت چیز ساده‌ای به نظر نمیرسید. ترس و تردید منو در بر گرفت. اما نمیتونستم از کنجکاویم فرار کنم. شاید این تنها راهی بود که میتونستم حقیقت رو پیدا کنم. تصمیم گرفتم به مراسم برم. وقتی به مکان مراسم رسیدیم قلبم تند میزد و هوای سرد شب بدنم رو میلرزوند. فضای اطرافم پر از سکوتی عجیب بود. الکس پیشرو بود و من به دنبالش حرکت میکردم. چیز آشنا نبود و احساس میکردم وارد دنیای جدیدی شدم. الکس با آرامی گفت اینجا همون جاییه که حقیقت رو میفهمی. وقتی وارد محوطه شدم فضای ترسناکی منو در بر گرفت. انسان‌هایی که هیچ کدوم رو نمیشناختم دور و برم رو پر کرده بودند. در مرکز محوطه دختری ایستاده بود که نگاه سرد و بیروحی داشت. در حال آماده شدن برای فدای خودش بود. به سرعت از اونجا بیرون دویدم و هر لحظه احساس می‌کردم که چیزی وحشتناک‌تر. صبح روز بعد هنوز درگیر ترس شب گذشته بودم. تلفن زنگ خورد. صدای لرزان دوستم گفت متاسفم. خبر بدی دارم. مادرت دیروز مرده. روز بعد برای مراسم دفن مادرم حاضر شدم. کشیشی که قرار بود مراسم خاکسپاری رو برگزار کنه پشت در ایستاده بود. آروم گفت ما قبل از دفن باید چشم مصنوعی ایشان رو برداریم. دهنم باز بود. صدای تپش قلبم مثل چکشی در گوشم می‌کرد. اون ادامه داد آخه اون به خاطر نجات تو یه تصادف بیناییشو از دست داد و پدرتم به همین دلیل شما رو ترک کرده. دیگه صدایی نشنیدم. تمام این سالها، تمام این کابوس‌ها و حالا حقیقت این بود. نه روحی در کار بود، نه تسخیر. رازی که من از اون هیولا ساخته بودم. رازی که همیشه پشت عینک تاستکانی مخفی بوده. اون به خاطر من چشماشو حتی شوهرشو از دست داده بود. اشکام بی اختیار جاری شد. اگه فقط میپرسیدم، اگه فقط یه بار با اون حرف میزدم. اما حالا دیگه فرصتی نبود. اون رفته بود و من برای همیشه چیزی رو از دست داده بودم که دیگه هیچ وقت دست نمی آوردم.